آدما رو اینطوری تصور کنین که همینطور که دارن تو زندگیشون پیش میرن، به هر چیزی که توجه میکنن یه خط نور باریکی جلوی راهشون رو روشن میکنه. اما مسئله سر اینه که ما وقتی به یک چیز توجه میکنیم، چیزهای دیگه، بی نهایت چیز دیگه توی تاریکی فرو میرن. ما هر کدوممون یه خط نورانی باریک هستیم در پهنه ای از سیاهی. دارک متر درباره اون یه عالم تاریکی دوروبر زندگی ماست که بهش توجه نمی کنیم، حواسمون بهش نیست. اون خط نور انتخابهای ماست، یعنی اون بخشی از زندگی که زیستش کردیم. اما ماده تاریک تأکید رو از روی این خط کوتاه نورانی بر می داره و به اون پهنه تاریکی اطراف ما توجه میکنه و تاریکی ترسناکه، مخصوصا اگر بی نهایت باشه. سلام، به سینمازیز خوش اومدین. دلم براتون تنگ شده بود، مدتی بود که ویدیو نساختم چون نمیدونستم از بین این همه سریال زیادی که منتشر شدن و به پایان رسیدن کدوم یکی رو انتخاب بکنم، تا اینکه یک جمله که جلوتر خواهم گفت نظر منو دوباره به دارک متر جلب کرد و باعث شد از یک دید متفاوتی ویدیو درباره این سریال بسازم. همونطور که گفتم دارک متر درباره جنبه‌ای از زندگیه که ما نمیبینیم، یعنی انتخاب‌هایی که زیستشون نکردیم، و انسان تنها موجودیه که میتونه درباره اون چیزی که نیست، اون چیزی که نمیبینه فکر بکنه و ایده‌ای از اون بسازه. دارک متر محصول چنین فکریه. توی این ویدیو میخوام درباره این صحبت بکنم که چطور میتونه دارک متر به فهمی از زندگی شخصی ما منجر بشه. میخوام چیزایی بگم که هم به درک دارک متر کمک بکنه، هم ببینیم اون حرفی که درباره زندگی داره چطور میتونه به زندگی ما در دنیای معاصر کمک بکنه. لایک و سابسکرایب شما به این ویدیو این شانس رو میده که توسط یوتیوب به افراد بیشتری نشون داده بشه. زمانی که 2 قسمت اول دارک متر روی اپل تیوی قرار گرفت، یک ویدیو منتشر کردم که توی اون به جهان دارک متر پرداختم، درباره فیزیک کوانتوم گفتم و جهانهای موازی. لینکش این بالا هست، میتونید تشریف ببرید و تماشا بکنید. حالا که این سریال به پایان رسیده، میخوام از یک منظر دیگه‌ای، از منظر زندگی به این سریال بپردازم. اینکه این سریال داره چه پیشنهادی میده برای زندگی شخصی ما توی این جهانی که ارزش‌هاش زمین تا آسمون با ارزش‌های دنیای سنتی فرق کردن. انسان معاصر به این نتیجه رسیده که خودش معنای زندگیش رو برمی‌سازه. یعنی دیگه مثل انسان سنتی نیست که فکر میکرد یک معنای از پیش موجودی برای زندگی وجود داره و اون فقط باید اون رو بیابه، تو زندگیش به کار ببنده تا به سعادت برسه. ساختن این معنا تا حدی از این طریقه که ما توی زندگی چه گزینه‌هایی داشتیم و از بین این گزینه‌ها چه انتخاب‌هایی کردیم. مثلا جیسون تو قسمت اول صرفاً یه استاد دانشگاه میانمایه است، در حالی که خودش رو در حد یه دانشمند تراز اول میدونه. از جایزه گرفتن رفیق صمیمیش رایان جا میخوره و وقتی رایان بهش پیشنهاد میده برای اون کار کنه تا حدی دمق میشه. اینا همه یعنی این که جیسون از یه چیزی راضی نیست. یه گوشه دلش نسبت به انتخابی که قبلا کرده، یعنی مرد خانواده بودن به جای مرد علم بودن، تردید داره. این ایده جهانهای موازی و نظریه کوانتوم که جیسون یه تئوری فوق‌العاده تو این حوزه داره، این امکان رو فراهم میکنه که جیسون اون نسخه از خودش رو که مرد علم بودن رو انتخاب کرده تجربه کنه. جالبه نه؟ این شبیه زندگی همه ماست. ما همه انتخاب‌هایی کردیم و هیچ تصوری نداریم انتخاب‌هایی که نکردیم چه حسی بهمون میدادن. دارک متر این امکان رو برای جیسون فراهم میکنه و اون به این ایمان میرسه که انتخابی که قبلا کرده بهترین انتخاب زندگیش بوده و اینطوری دارک متر ساید خودش رو برای ما کامل مشخص میکنه. سریالیه درباره ارزش‌های زندگیمون که ازشون غافلیم. جیسون میخواد به زندگی گذشته‌اش برگرده. یقین پیدا کرده که اون انتخابی که خود اصلیش کرده با محدودیت‌هایی که براش به وجود آورده معنای بهتری برای زندگیش میسازه، در حالی که قبل از رفتن به اون جعبه
این ایمان رو اصلا نداشت. ایده محوری دارک متر خیلی نزدیک به تئوری انتخاب ویلیام گلاسر، یه روانشناس آمریکایی که با این نظریه داره جایگزینی پیشنهاد میده برای روانشناسی مدل کنترل بیرونی. روانشناسی مدل کنترل بیرونی عقیده اصلیش بر اینه که رفتار ما توسط عوامل خارجی کنترل میشن. توی تئوری انتخاب فرض بر اینه که همه رفتارهای ما با هدف ارضای نیازهای اساسی انجام میشن که این 5 تا هستن. 1. بقا، یعنی نیاز به امنیت فیزیکی و سلامتی. 2. عشق و تعلق، یعنی نیاز به روابط صمیمانه با دیگران. 3. قدرت، یعنی نیاز به موفقیت، شایستگی و احترام. 4. آزادی، یعنی نیاز به خودمختاری و استقلال. و در آخر سرگرمی که نیاز ماست به تفریح و لذت بردن از زندگی. جیسون در تلاشش برای بازگشت به زندگی قبلیش به نوعی به دنبال هر 5 تای این عوامله. خب طبعا میخواد از جهانهای موازی که هر در اون دالون بی انتها بهش باز میشه سالم برگرده. نمونهش هم اون جهانی که سراسر برف و سرماست. این میشه بقا. عشق و تعلق هم که معلومه داره. توی قسمت دوم به دنیلا میگه من ترجیح میدم به جای اینکه آیندم رو توی لابراتوارهای علمی بیروح سپری کنم کنار تو و چارلی باشم. همچنین مشخصا به آماندا عشق می‌ورزه، ولی این عشق برای اون بیشتر حالت رفاقت داره تا عشق به یک جنس مخالف. این سریال درباره سرگرمی جیسون اطلاعات جالبی میده. جیسون شماره 2 برای اینکه بفهمه توی خانواده جیسون امور چه شکلی بودن شروع میکنه به دیدن آرشیو ویدیوهای خانوادگی و ما اونجا میبینیم که جیسون بیشتر تفریحاتش با دنیلا و چارلی بوده، بازی‌ها و گپ‌های 3 نفره. همچنین اون برای تفریح به یه بار نزدیک خونه‌شون زیاد میرفته گویا، ولی در جهان‌های موازی دیگه به هیچ عنوان در هیچ باری نمیشینه به نوشیدن. آزادی تو این سریال معنای باحالی پیدا میکنه. جیسون نمیخواد یه ورژن دیگه از خودش زیستش رو تعیین بکنه. دلش میخواد با همون انتخاب‌هایی که کرده زندگیش رو ادامه بده. زندگیش میخواد همون معنایی که خودش ساخته رو داشته باشه. و این نکته اصلی این سریاله، یعنی خودمختاری یا خودآیینی که یکی از اصول زندگی معاصره. اما قدرت توی این سریال که مسئله کاراکتر اصلیش توی قسمت اول تعادل بین کار و زندگی خانوادگیه، معنای قدرت از قسمت دوم به بعد به دست آوردن اعتماد دنیلا و چارلیه. یعنی رفته رفته در بین جیسون هایی که همینطور تکثیر میشن هر کی بتونه با اونا زندگی کنه گوی قدرت رو بوده. برای همین همه به خون جیسون شماره 2 تشنن، چون اون چیزی رو داره که همه دنبالشن. جیسون شماره 2 از همه جیسون های دیگه تو کارش موفق تره، آدم پولدارتری، آدم مشهورتریه، اما باز هم حسرت چیزی رو میخوره که جیسون اصلی داشته. این سریال توی زمانه‌ای که موفقیت فقط در سایه کار موفق، کار پرپول و شهرت دیده میشه، داره حرف دیگه ای میزنه، داره اون طرف ماجرا رو میگیره. موفقیت رو، قدرت رو داره دوست داشتن کسانی و دوست داشته شدن از سوی دیگران به ما معرفی میکنه و به این طریق روی خط باریک بین خودمختاری و خودخواهی تأکید میکنه. خودمختاری چون در نتیجه آگاهی حاصل میشه و در این آگاهی انسان موجود اجتماعی فرض میشه، درنچه انسان خودمختار به اهمیت دیگران واقفه و اونها رو هم موجوداتی خودمختار فرض میکنه که رهبر زندگی خودشونن و به این طریق میتونه روابط مستحکمی بسازه. اما خودخواهی فاتحه روابط رو خواهد خوند و از تو یک موجود تنها و ناامن خواهد ساخت. ما که توی جهان معاصر زندگی میکنیم به نسبت انسانی که توی جهان سنتی زندگی میکرد راه بسیار مشکلتری پیش رومون داریم. اون دالان بی نهایت و جیسونی که درمونده وسط اون وایستاده تصویر خیلی خوبیه برای ما و عدم اطمینانی که برای انتخاب هامون داریم. توی زندگی سنتی انتخاب ها خیلی محدود بودن. هر کسی همون شغل و پیشه‌ای رو داشت که خانواده‌اش داشتن، با همون کسی ازدواج میکرد که خانواده براش تعیین کرده بود و تقریبا همون راهی رو میرفت که از پیش تعیین شده بود. مثل یه بچه 5 ساله‌ای که
برنامه صبح تا شبش توسط پدر و مادرش چیده شده. ولی انسان معاصر با انتخاب‌های به مراتب بیشتری سر و کار داره. خودش شغلش رو انتخاب میکنه، با هر کسی که دوست داره ازدواج میکنه و هر طوری میخواد این زندگی و حرفه رو پیش میبره و حتی میتونه اونها رو رها بکنه و زندگی نو، رابطه نو، شغلی جدید و حتی طبقه خودش رو تغییر بده. این روزا که این تغییر و تحولات تو زندگی شخصی آدم‌ها خیلی سریعتر هم اتفاق میفته. اونایی که توی معاملات بورسی هستن، اونایی که تو شبکه‌های اجتماعی محتوا میسازن، اونایی که اهل رانت و رابطه هستن، اونهایی که اهل قمار یا لاتاری هستن، ممکنه به ظرف 1-2 سال درآمدشون چندین برابر بشه و مشخصا طبقهشون تغییر بکنه. انسان معاصر هاج و واج به این همه داده و گزینه نگاه میکنه و اضطراب داره که انتخابهاش اون رو به کدوم سمت میبره. زندگی عاشقانه یک زوجی در فلانجا رو تو اینستاگرام میبینه یا جدایی یک زوج مشهور رو توی خبرها میخونه یا با خبر میشه که سهام یک شرکت افزایش ناگهانی یا کاهش ناگهانی داشته و متحیره که انتخابهای اون به کدوم سمت اون رو خواهد برد. هر انتخاب ممکنه اون رو از مسیرش خارج بکنه و معنای جدیدی به زندگیش بده. این انتخابها همون درها هستن در اون دالون بی انتها در دارک متر. از بین این همه در فقط یکی از اونها جیسون رو به دنیلا میرسونه و اینه که ترسناکه. اما نکته امیدبخشی که سریال به ما میده انگار تفسیری از این شه: گرچه وصالش نه به کوشش دهند، هر قدره دل تو توانی بکوش. این کاریه که جیسون میکنه. جیسون یه قدم از خیلی از ما جلوتره و اون اینه که انتخاب مهمی که توی زندگیش نکرده رو به اجبار با بدطینتی ورژن دوم خودش زیست میکنه و مطمئن میشه که همون انتخاب قبلیش بیشتر براش مناسبه. میدونه از زندگیش چی میخواد. این رو گلسر توی تئوری انتخاب بهش میگه جهان کیفی، یعنی اون تصویر ذهنی ایدئالی که تو از زندگیت داری. به عبارت دیگه همون معنایی که برای زندگیت در نظر گرفتی، اون شکل از زیست که خودت رو در اون میابی، مال خودت میدونیش. برای همین بعد از اینکه جیسون از اون جهان یخزده و مرده میاد، میفهمه رمز کار در اینه که وقتی میخواد در رو باز کنه باید متمرکز روی چیزی باشه که میخواد پشت اون در ببینه. اگر در لحظه باز کردن در توی دلش ترس داشته باشه، پشت در چیزی جز جهان ترسناک نخواهد بود. مثل همون جهان موازی اولی که بهش وارد میشن، همه چیز داره فرو میریزه، همه جاش خطرناکه. این یکی از جالبترین نکته‌های این سریاله که توی زندگی واقعیمون به ما خیلی کمک میکنه و اون این که ما هر لحظه از زندگیمون داریم دست به انتخابی میزنیم و باید روی این تمرکز داشته باشیم که این انتخاب چه معنایی از ما میسازه. وقتی مدام دارم سر بچم داد میزنم، دارم یک معنایی از خودم میسازم که وقتی موقعیتش پیش بیاد که کسی قدرتی علیه من نداشته باشه، من میتونم یک آدم ظالم باشم. اگر کاری رو که لازمه انجام بدم هی عقب میندازم، دارم معنای بی ارادگی رو توی ذهن خودم بر زندگیم الصاق میکنم. ما باید مسئولیت انتخابهای خودمون رو بپذیریم. این نکته وجودی ماست. همون چیزیه که فیلسوف فرانسوی ژان پل سارتر میگه: ما آزادیم و انتخاب نکردن ما خودش به نوعی انتخابه که مسئولیتش روی شونه های خودمونه، نه دیگران. برای همینه که گلسر تئوری خودش رو یک تئوری کنترل درونی میدونه، چون از اساس کنترل دیگران رو امری ناممکن میدونه. میگه تلاش برای کنترل دیگران امری بیهوده است و روابط رو خراب میکنه، باعث ایجاد مقاومت و تعارض ما با دیگری میشه. ما فقط میتونیم برای کنترل خودمون تلاش بکنیم و این نکته کمی نیست، کار آسونی هم نیست، اما باعث میشه نقش خودمون در زندگی خودمون بیشتر بشه و روابطمون هم روابط بهتر و سازنده تری باشن. چه تصویری بهتر از این سریال برای کنترل درونی؟ جیسون میخواد جیسون های دیگر رو کنترل کنه تا در نهایت به دیگری، یعنی به دنیلا و چارلی برسه. میخواد نیروهای متعارض درون خودش رو آروم کنه تا اون معنای مد نظرش رو برای زندگیش بسازه و هرچی پیش میره میبینیم این کار سخت و سخت‌تر میشه. اما جیسون در نهایت موفق میشه. چطور؟
اجازه بدین این رو از یک مواجهه شخصی خودم که اخیراً داشتم بگم، شاید قضیه اینجوری بهتر روشن بشه. اخیراً همونطور که اولی ویدیو گفتم انرژیم پایین بود برای ساخت ویدیو، به خاطر اینکه سریال های زیادی اومده بودن و من نمیدونستم کدوم یکی رو انتخاب بکنم. یه خوردم این 7 ماهه که تمام وقت گذاشته بودم منو خسته کرده بود، تا اینکه مهدی مدیر کانال سینماچی یکی از دوستای خوبم اومد پیشم و یک جمله بهم گفت که من رو یاد دارک متر انداخت و به نوعی ایده ساخت این ویدیو هم از اونجا شکل گرفت. با همون لحن همیشگیش بهم گفتش که انقدر باید تلاش کنی تا شانس بیاری. این جمله 2 تا تناقض رو تو خودش جا داده، هم تلاش رو معتبر شناخته هم شانس رو، در حالی که این 2 تا متعارض هم دیگن. جیسون هم انگار به چنین چیزی باور داره به این فکر میکنه که با شرایط موجود اگر 10 تا در رو باز کنم احتمالش بیشتره که جهان من پشت یکی از اون درها باشه، یا اگه 100 تا در رو باز کنم. این روحیه به نوعی توی زندگی امروز ما کمک کننده است. به نوعی کسب و کار مدرن، بزینس مدرن روی چنین چیزی بنا نهاده شده، اینکه هرچه من بیشتر تجربه کنم، هرچه در سبدهای مختلفی تخم مرغ‌هام رو بذارم، احتمال موفقیت بیشتر میشه. تجربه بیشتر به احتمال زیاد زندگی عمیق‌تری رو برای ما به ارمغان میاره. هر تجربه ممکنه درک ما رو عوض کنه، اما این درک متفاوت به معنای زیست متفاوته و این تنوع در زیست امکان ساختن یک معنایی که خاص خود ماست برای زندگیمون رو بیشتر میکنه. من سریال دارک متر رو سریالی عمیق میبینم که میتونه به فهم ما از زندگی معاصر کمک بکنه، به فاکتورهایی که باید توی ذهن داشته باشیم درباره زندگی اشاره میکنه و در نهایت با ترکیب نظریه‌های علمی و خیال انسانی باعث میشه این مفاهیم به نوعی محقق بشن و ما از تماشای اون به تجربه جدیدی در زندگی شخصیمون برسیم. با اینکه از انتشار آخرین قسمت دارک متر 2 هفته گذشته بود، اما شنیدن اون حرف و تداعی دارک متر توی ذهنم به این نکته رسیدم که میشه از زاویه جدیدی به این سریال نگاه کرد. امیدوارم که این حرفها برای درک سریال و برای رسیدن به فهم جدیدی از زندگی کمک کننده باشه. اگر این ویدیو رو مفید دیدین لطفاً با لایک و سابسکرایبتون کمک کنین که به افراد بیشتری نشون داده بشه. ممنونم. فعلا.